سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این خمیر پیتزای فوق‌العاده رو ببینیم. یه خمیر پیتزا که برای درست کردنش نیازی به ورز دادن نداریم و طعم و بافت بی‌نظیری داره و خیلی راحت و سریع میتونین درستش کنین و هر پیتزایی که دوست داشتین و آماده کنین و از خوردنش لذت ببرین. مواد لازم: آرد 2.5 پیمانه یا حدود 312 گرم، آب ولرم 1 لیوان سرخالی. دمای آب باید در حدی باشه که اگه انگشتتون رو داخل آب نگه دارین گرمای آب رو حس کنین اما انگشتتون نسوزه. شکر 1 قاشق مرباخوری، روغن 2 قاشق غذاخوری، نمک 1.5 قاشق چایخوری و خمیر مایع فوری 1 قاشق غذاخوری سرخالی. برای شروع داخل یک کاسه 2.5 پیمانه آرد رو میریزم. خب این از آرد. حالا 3 تا حفره ایجاد میکنم و توی حفره شکر رو میریزم. تو دومی نمک رو میریزم و خمیر مایع فوری هم میریزم تو سومی. اگه از خمیر مایع فوری استفاده نمی‌کنین میتونین خمیر مایع رو با آب ولرم و شکر مخلوط کنین و بذارین 10 دقیقه بمونه تا فعال شه. خب حالا آرد رو با نمک و خمیر مایع و شکر خوب مخلوط میکنم. خب من مواد خشک رو با هم خوب مخلوط کردم. حالا آب ولرم رو اضافه میکنم. روغن رو اضافه میکنم و خوب همه مواد رو با هم مخلوط میکنم تا زمانی مخلوط میکنیم که یه خمیر یک دست بهمون بده. شاید الان احساس کنین که این آردش زیاده، اما اگه یکم مخلوطش کنین کم کم آرد به خورد خمیر میره و یه خمیر یک دست و چسبناک به دست میاد. پس تا زمانی که هیچ آردی باقی نمونه و آرد به خورد خمیر بره مخلوطش کنین. ببینی خمیرم به چه حالتی در اومد؟ یه حالت چسبنده داره. حالا جمعش میکنم وسط ظرفم. روشو میپوشونم. و اجازه میدم 15 دقیقه استراحت کنه. بعد 15 دقیقه خمیرم رو جمعش میکنم و چونه میکنم. برای این کار هم میتونید دستتون رو چرب کنین و خمیر رو جمع کنید. و همین که میتونید لیسک رو چربش کنین و خمیر رو جمع کنید و بعد به این شکل چونه کنید. اگه دستتون رو چرب کنی خمیر اصلا به دستتون نمیچسبه و راحت میتونید چونه کنید. خب حالا دوباره میذارمش داخل کاسه و روی خمیرم رو کمی چرب میکنم. و روش رو خوب میپوشونم تا 1 ساعت استراحت کنه و حجمش تقریبا 2 برابر شه. اگه دمای محیطتون سرده بهتره با یه پارچه ضخیم یا با پتو بپوشونینش و یا بذارینش توی محیط گرم. خب بعد حدوداً 1 ساعت ببینید خمیرمون به چه حالت در اومده. خوب حجم گرفته و پف کرده. ببینید عالیه.
یه خمیر پیتزای آسون و خوشمزه. خب حالا خمیرم رو جمعش میکنم. شما میتونین با این خمیر انواع پیتزا رو درست کنین. منم الان یه پیتزا باش درست میکنم تا با هم کیفیت خمیر رو ببینیم. روی سطحی کمی آرد میپاشم و خمیرم رو از کاسه خارج میکنم. حالا کمی پف خمیر رو میگیرم و چونه میکنم. من میخوام از این ظرف برای پخت پیتزا استفاده کنم. از خمیرم نسبت به اندازه ظرفم برمیدارم و بقیه خمیر رو میذارم داخل کاسه و روش رو میپوشونم تا خشک نشه. خب حالا خمیر رو چونه میکنم. ببینی خمیرم چقدر نرم و لطیفه؟ اگه ظرفتون نچسب نیست میتونین کمی آرد دلق کنین تا خمیر به ظرفتون نچسبه. خب حالا خمیر رو به اندازه ظرفم باز میکنم. میتونین خمیر رو با وردنم باز کنین. همچنین به جای آرد پاشی میتونین از کاغذ روغنی استفاده کنین. اگه خمیر به دستتون میچسبه روش کمی آرد دلق کنین تا راحت تر بتونین بازش کنین. حالا روی خمیر رو میپوشونم و میذارم 10 دقیقه استراحت کنه. اگه دوست ندارین که خمیرتون زیاد پف کنه میتونین این کار رو انجام ندین. حواستون باشه که فرم روشن کنین تا گرم شه. خب خمیر من 10 دقیقه استراحت کرد. حالا یه مقدار سس میریزم رو خمیرم. یه لایه پنیر پیتزا. فلفل دلمه‌ای. قارچ. من قارچ رو تفت دادم که آب نندازه حین پخت. ژامبون و دوباره یه مقدار خیلی کم پنیر. خب حالا میذارمش داخل فری که از قبل گرم شده تا با دمای 220 درجه به مدت 20 دقیقه بپزه. برای دور خمیرم میتونین از رومال و کنجد استفاده کنین تا خوش رنگ تر شه. اینم از خمیر بی‌نظیرمون. ترد و پوکه. من خمیر دور پیتزامم ضخیم درست کردم که ببینید چه بافت عالی داره خمیرمون. این خمیر هم بافت بی‌نظیری داره و هم طعمش فوق‌العاده است. امیدوارم شما هم با این خمیر خوشمزه و خوشبافت انواع پیتزا رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.